میدونی به نظر من بهترین سیتکام تاریخه. نمیتونی اینو بگی. خب از نظر من اینطوریه. حالا این اوکیه. آره. سلام. من سارا. منم کیمیا. خوش اومدین به انجمن زیر شیروانی. الان اپیزود اولی و قراره که راجع به سریال بیگ بنگ تئوری صحبت کنیم و میخوایم بهتون بگیم که چرا انقدر به این سریال علاقه داریم و همینطور یه چیزایی بگیم راجع به سریال که بعیده تا به حال شنیده باشیم. ما امروز حالا علاوه بر اون علاقه‌ای که به سریال داشتیم خودمونم خیلی سرچ کردیم، بررسی کردیم، کلی چیز میز جدید خوندیم. آره و کلا ویدیوی امروز بخشای مختلفی هم داره. میخوایم توی بخش اول خیلی کوتاه و بدون اسپویل سریال رو معرفی کنیم. توی بخش دوم هم میخوایم تکامل شخصیت‌های داستان رو توی این 12 فصل با هم دیگه یه مروری بکنیم. حالا تو بخشای بعدی هم که یه سری اطلاعات اضافه تر و فکتا رو میگیم و بعدش میخوایم یه سری حقایق جالب و ناشناخته راجع به سریال و حتی پشت صحنه سریال بگیم. بعدش هم که میایم این دنیای علمی رو مقایسه میکنیم، یه سری حقایق رو توی اونجا و توی دنیای خود بیگ بنگ. آره یه سری آموزش‌های جالب هم داریم. حالا توی ادامه ویدیو یه سری از شوخی‌ها و اصطلاحات بیگ بنگ رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم. یه سری از مطالب علمی هم که توی سریال گفته میشه رو رفرنساشو بهتون میگیم. آره و تو بخش آخر هم که می‌خوایم مصاحبه‌ای که با فنا شده رو با هم دیگه مرور کنیم و بگیم که مثلا بخشای مورد علاقه‌شون از سریال کجاها بوده. بعد بخش مورد علاقه خودمون چیه؟ اونم که وسط حرفمون میگیم. آره. البته بخش آخر تست و چالش داشته. آره میخوایم که یه تست بدیم که ببینیم چقدر از بیگ بنگ اطلاعات داریم و یه تست هم بدیم که ببینیم شبیه کدوم یک از شخصیتایی. دقیقاً. و اینکه ما می‌خواستیم یه سری از اون چالش و آزمایش‌های ساده رو یه جورایی براتون بازسازی بکنیم. ولی خب دیگه فکر می‌کنم وقت بشه. همینم فکر کنم 10 ساعت ویدیو بشه. آره ولی خوش میگذره دیگه. شکی نیست. فقط ادیتش. آره حالا دیگه بریم شروع کنیم. این همه حرف زدیم هنوز حتی شروع نکردیم. دیگه بریم. تئوری بیگ بنگ یه سریال با 12 تا فصل و مجموعاً 279 تا قسمته و جلوی تماشاچی‌های زنده هم ضبط شده. این سریال یه اسپیناف هم داره که اسمش یانگ شلدن هستش. آره حالا توی این قسمت نمیخوایم راجع به این صحبت کنیم یانگ شلدن، ولی خب باید بگیم که یکی از موفق ترین اسپیناف هست. آره و اینکه سریال سال 2007 فیلم برداری شروع میشه و تا سال 2019 هم ادامه داشته. سریال هم به درخواست جیم تموم میشه. جیم بازیگر نقش شلدن هست. آره این تصمیمش هم خیلی بقیه بازیگرا رو شوکه میکنه و خب 12 سال خیلیه. خیلی یعنی شما حتی وقتی که سریال رو شروع میکنید باید با یه آمادگی وابستگی شدید بهش برید سراغش. آره خیلی چون آدمو درگیر خودش میکنه. کلا میدونید هر سریال طولانی یا حتی مجموعه کتابا هم همینطوریه، چون تو یه مدت طولانی غرقش میشی، میان مثلا یه بخشی از تو روزات میشن. دقیقاً آره. من حالا یادم نمیاد کجا خونده بودم، ولی مثلا وقتی شما یه سریال طولانی رو شروع میکنی یا حالا یه کتابی رو وقتی که تموم میشه اون حسی که بهت میده مثل از دست دادن یه دوسته. و این بازنمایی رو انگار برای تو داره. ولی خب یه چیز خوبی هم که در کنارش توی اون مقاله بهش اشاره شده بود این بودش که سریال‌های طولانی نقش ضد اضطرابی دارن برای آدما و خیلی یه کوپینگ مکانیزم خیلی خوبن. آره واقعا برای منم پیش اومده که مثلا یه وقتایی که مثلا خیلی حالم خوب نبوده و اینا مثلا برم سراغم میگم که برم یه قسمت راست میگی. آره یه جورایی فکر کنم ماهایی که سیتکام میبینیم هممون با این دنیا آشناییم. دقیقاً. یه چیزی هم اینجا بگم، به نظر وقتی که سریال بیگ بنگ رو تموم کردین و همینجور غرق در اشک بودین برین و آخرین قسمت فیلمنامه خوانیشون هم ببینیم. قشنگ من قول میدم که گریه کردن رو برای چند ساعت دیگه تمدید کنه. البته این هیچ اسپویلی نداره. نه اگه بخوایم چیز مهمی بگیم حتما قبلش میگیم که خطر لو رفتن داستان، ولی اینو به خاطر همین بحث تموم شدن و اینا بهش اشاره کردم. خب برای شب کنم کنترلش کنیم.
خب حالا بریم سراغ معرفی سریال با 5 شخصیت اصلی شروع میشه: شلدن، لئونارد، هاوارد، راج و پنی که در اینجا مشاهدهشون میکنید. و 2 شخصیت هم که بعدا اضافه میشن، یعنی ایمی و برنادت. آره، این 4 تا پسر به شدت آدمای نابغه و نردین، عاشق فیزیکن، عاشق دنیای کمیک و استار وارز و فیلم‌های علمی تخیلی و اینجور چیزا. آره، و از اون طرف پنی یه دختر جذاب و سرخوشه که دانشگاه نرفته، الان هم کارسون چیزکیک فکتوریه. آره، و سریال با وارد شدن پنی به یه ساختمون که این شلدن و لئونارد زندگی میکنن شروع میشه و اون قسمت‌های اول با صحبت‌های علمی بین شلدن و لئونارد هستش که خب ممکنه که هم خیلی باهاش ارتباط نگیرن. آره، و اصلا اون خنده اول و از هنگ شدن مخاطباش میگیره، چون بحثی که شلدن و لئونارد دارن وقتی که فیلم شروع میشه، همون قسمت اول خیلی چیز سنگینیه و اینجوری میشه که اینا چی دارن میگن. آره، این هنگ شدنه که دقیقاً گفت باعث میشه که اون فصل اول حتی هیت بگیره. آره خیلی تا حالا جلو بره و بیشتر مخاطباشو پیدا بکنه. حالا به نظرم یه نکته‌ای که اینجا میتونیم بگیم، مخصوصا کسایی که سریال رو ندیدن، اینه که اگه خواستیم ببینین، حتی اگه زبانتون خیلی خوبه، با زیرنویس ببینینش، چون زیرنویسایی که هست خودش یه سری توضیحات اضافه تر داره راجع به مثلا چیزایی که راجعش صحبت میکنن. این خیلی کمک میکنه. و کلا آره، فصل اول واقعا خیلی هیت میگیره، ولی به مرور فصلای بعدی اتفاقا خیلی حتما به زمان آره پرطرفدار میشه. اصلا سریال بعد چند فصل میاد توی لیست 5 تا سیتکام برتر و حتی کنار فرندز قرار میگیره. آره، البته یه نکته‌ای که هست اینه که فضاش واقعا متفاوته. حتی یه نکته‌ای که وجود داره اینه که لوکیشناش خیلی ثابتن، ولی انقدر دیالوگا و شخصیت پردازی‌ها قوی هستش که این مسئله رو کاملا جبران میکنه. آره، و واقعا همونجوری که سارا گفت، مثلا بهش وقت بدین، چون خودش رو ثابت میکنه، احتمال اینکه عاشقش بشین زیاده. آره، اینجوری هم نیستش که فقط واسه آدمای کتابخون و مثلا حالا اهل علم و آکادمی و اینا مثلا باش حال بکنن. واقعا حداقل ترین حالتش اینه که شما میتونین ازش لذت ببرین و کلی باش بخندید. آره، و چیزی که هست اینه که حالا نمیشه انکار کرد که واسه این دسته از آدما خیلی حسش متفاوت تره. کسایی که مثلا حس نزدیکی بیشتری به اون شخصیت و فضای داستان دارن، ولی آره سریالی که از دیدنش لذت میبرین و اگه مثل ما باشین که دارین اینجا میبینین نمونه‌ای که حتی اکثر عاشق شدن سریال تجربه کرده دیگه، تابلوهاشون و تیکه کلاما و لباسا و اینا هم حتی وارد زندگیتون میشن، ریواچش میکنین، هی میبینینش، وسایلشو میخرین و کلی باهاش حال میکنین. واقعا خب همین که همون اول داستان یه شخصیت خیلی برونگرا و خونگرمی مثل پنی میاد وارد زندگی 4 تا پسری میشه که تقریبا اصلا زندگی اجتماعی خاصی ندارن و بیرون از خونه زندگی ندارن. آره دیگه، یعنی مثلا جدا از اون دانشگاه رفتن و آزمایشگاه رفتنشون و اینا، مثلا تفریح خاصشون اینه که دوره هم جمع بشن، استار وارز ببینن، دی بازی کنن، برن حالا فروشگاه کمیک، یا مثلا با هم دیگه غذا بخورن تو رستوران چیزکیک فکتوری و همین یه روتین خیلی خاصی دارن. در همین حضور پنی از همون اول خیلی پررنگ و تاثیرگذاره و حالا این چیزیه که توی قسمت‌های بعدی می‌خوایم بهش اشاره کنیم توی تحلیل شخصیت‌ها، ولی این تغییراتی که میکنن و هی ما داریم میگیم که رو هم اثر میذارن و اینا، اصلا اینجوری نیستش که خیلی سریع اتفاق بیفته. خیلی آروم توی طول این فصل‌ها این اتفاقو ما میتونیم ببینیم. آره، یه نکته باحالی هم که به نظر من وجود داره اینه که اینا شخصیتشون عوض نمیشه. یعنی همون شخصیت نرد و اینا باقی میمونن، ولی اون قسمت‌های از شخصیتشون که حالا یه سری ضعف‌ها داره به مرور هی کم و کم و کمتر میشه و اینطوریه که حالا با تروماهاشون روبرو میشن، اونا رو درمان میکنن. این خب خیلی نکته جالبیه. کلا اینکه توی طول 12 فصل به شخصیت‌ها این اجازه داده شده که اشتباه کنن، از این اشتباهات درس بگیرن و همین مواجهه با مثلا تروماهاشون خیلی آروم و نرم این رشد شخصیت رو بهمون نشون میده. آره دقیقاً. دیگه فکر میکنم از معرفی گذشتیم و وارد تحلیل شدیم.
آره الان تو بخش بعدی. آره دیگه از اینجا به بعد رو فکر کنم اگر که ندیده باشین یه مقدار براتون اسپویل داشته باشه. آره بر همین اگه سریال رو دیدین که با خیال راحت دنبال کنید و چه نظرتون با ما یکی بود توی این تحلیل شخصیت، شما هم به یه نتیجه مشابه رسیده بودین بهمون بگین، خوشحال میشیم که این بحث رو ادامه بدیم باهاتون توی کامنت ها، یا حتی اگه نظرتون مخالف ما بود آره. یه چیز دیگه یا شما برداشت کرده بودین اونم حتما برامون بنویسین. اگر هم ندیده بودین بعدن که دیدین بیاین و ویدیو رو ادامه بدین. امیدواریم که این کار بکنید. از تحلیل شلن شروع کنیم. آره شخصیت مورد علاقه جفتمونم که هست. بله خب چیزی که همون اول باش آشنا میشیم راجع به شلن اینه که یه فیزیکدان نظری خیلی نابغه است، حافظه تصویری فوق‌العاده‌ای داره، ولی از اون طرف خیلی درک و شناختی از روابط اجتماعی نداره. آره دقیقاً ما داره و مختصر اختلال وسواس فکری عملی هستش. ما تو طول سریال خیلی اینو میبینیم که شلن یه وسواس خاصی تو نظم و چیدن حتی جای نشستنش داره، همه کارا رو با یه تشریفات خیلی خاصی انجام میده، حالا چه مریض میشه چه میخواد به آره تق تق پنی تق تق پنی تق تق پنی 3 بار باید در بزنه همیشه. و یه جا پنی بهش برمیگرده میگه در جریانی که من پشت در وای نیستم منتظر که تو 3 بار در زدن تموم شه بعد من در برات باز کنم. دقیقاً حتی وقتی مثلا مریض میشه یه سری مراحل خیلی خاص رو دنبال میکنه، یه آهنگ خاص داره که آهنگش سافت کیتیه که خیلی هم معروف شده و مثلا وقتی آدما ناراحتن میگه که آقا من حتما باید براتون نوشیدنی گرم بیارم و خب این خیلی جالبه دیگه. خیلی مثلا هر کاریش یه قوانینی داره و خودشو ملزم میدونه که اون قوانین رو انجام بده و خب این کلا همه بخشای زندگیش همین بود دیگه، خیلی قوانین سفت و سخت، همه چی رو برنامه ریزی و از بچگیش دیگه. آره همیشه همین جوری بوده و واقعا نه که بخوایم اون برچسب رو بزنیم. اگه اپیزود 0 رو دیده باشین می‌بینین که ما جفتمون روانشناسی خوندیم و حالا با اطلاعاتی که داریم میتونیم یه سری نشونه‌ها رو توش خب ببینیم، برای همین به این موضوع اشاره کردیم. یه مسئله دیگه ای هم که خیلی توی شلن مخصوصا فصل اول دیده میشه اینه که توی درک و ابراز احساسات خیلی مشکل داره، خیلی نمیتونه درک بکنه که مثلا آدما الان بابت یه چیزی ناراحتن یا عصبانی شدن یا دارن بهش طعنه میزنن یا آره دقیقاً چقدر از این اصطلاحا داره بود. آره خیلی که لئونارد مثلا یکی بهش تیکه میندازه این خیلی جدی گرفته داره صحبت میکنه و لئونارد رو اون گوشه برش رو کاغذ مینویسه که داداش این داره به تیکه میندازه. آره دقیقاً و خب این حتی میتونه یکی از نشونه‌های سندروم آسپرگر باشه که یه نمونه از آدمایی که اوتیسم دارن و خب اینم میتونه باشه با توجه به هوش فوق‌العاده شلن. آره خیلی یاد دیدم که به این موضوع اشاره کردن، این کسای دیگه هم هستن که این نظر داشته باشن. آره ولی حالا جدا از همه اینا ما با یه همچین شخصیتی اول داستان مواجهیم. هر چقدر که داستان پیش میره شلن خیلی توانایی اینو پیدا میکنه که احساسات دیگران رو درک بکنه، خودش بتونه احساساتش رو ابراز بکنه و ما این پیشرفت رو خیلی خیلی میبینیم توی این کاراکتر. آره. بیشتر از بقیه. آره و من خودم به شخصه فکر میکنم که خب از فصل 3 که ایمی وارد میشه و اینا حالا یه ارتباطی رو با هم دیگه شکل میدن، ایمی خیلی نقش مهمی داره توی این تغییر شخصیت. آره خب قطعا همینطوره، رو هم دیگه اثر گذاشتن این دوتا، ولی نظر شخصی من یکم متفاوته. من فکر میکنم که پنی اثرش روی شلدن خیلی بیشتر از ایمی بود. از چه نظر؟ خب ببین خیلی چیزا رو پنی یادش داد، حتی همین درک و بیان احساساتی که الان سارا گفت و اتفاقا پنی بود که بیشتر بهش یاد داد تو حالا مکالماتی که داشتن یا تو عملش و خیلی تو این زمینه باش صبوری میکرد. آره خب ولی نگاش نکرد. در این حال حالا الان که بگم بهش فکر کن، ببین در این حال که مثلا داشت باش خیلی آروم برخورد میکرد، همه چیز سعی میکرد بهش یاد بده،
خیلی هم راحت میرفت جلو، دونه دونه گارداشو میشکوند. مثلا اگه شلن میگفت که من خوشم نمیاد منو بغل کنه کسی، امی میگفت اوکی وای میستاد عقب. شاید حالا این به نوعی احترام به چیزی که شلون بود باشه، ولی پنی هم از اون طرف با وجود اینکه خب دوستش داشت اینجوری بودش که نه، میرفت جلو کار خودشو میکرد، میرفت بغلش میکرد. یا مثلا تولد گرفتنش، اینا مثالایی بود که خیلی تو چشم من بولد تر بود. به نظر من پنی اینجوری خیلی اثرش بیشتر بود. الان میفهمم که چرا این دوتا رو شیپ میکنی. واقعا اصلا داغ دلم رو تازه کردی. بچه‌هایی که این دوتا رو با هم شیپ میکنین بیاین با هم دوست شیم. من یه کالکشن خیلی کامل از شنی دارم. بنده خدا لئونارد اون گوشه نشسته الان یادش. میخوایی حالا بریم سراغمون؟ لئونارد یه فیزیکدان تجربیه و از قضا خب بهترین دوست شلنه و همخونه‌ایش هم هستش. خیلی مهربونه، خیلی سویته، خیلی دلسوزه، ولی خب یه مشکلی که داره اینه که خیلی اعتماد به نفسش پایینه. آره، تو اکثر زمینه‌ها اصلا اعتماد به نفسی نداره و این رشد رو توی فصلا ما خیلی میبینیم، هم تو زمینه عزت نفس هم حتی روابط اجتماعی و اینا. لئونارد هم خیلی رشد خوبی داره. دقیقاً. و رابطه این دو نفر یعنی پنی و لئونارد از اونجایی شروع میشه که خب پنی میره داخل ساختمون جدیدش و همسایه شلدن و لئونارد میشه. اونجا لئونارد میبینتش و یک دل نه صد دل عاشقش میشه و اینطوری که عشق در یک نگاه و از این داستانا و وابستگی و حتی تا مثلا ازدواج و بچه دار شدن باشم فکرشو میکنه. آره، تو همون نگاه اول اینجوری یه پلنی واسه خودش میریزه. آره دقیقاً. مثلا این جمله رو میگه، یعنی پنیو میبینه و اینجوری میکنه بچه‌های ما خیلی خوشگل و نابغه میشن. آره این دقیقا قسمت اول سریاله. و حالا تو طول سریال یه چیز خیلی باحالی که وجود داره اینه که خب رابطه اینه خیلی بالا پایین میشه، حتی یه زمانی قطع میشه، بارها قطع میشه. آره چند بار حتی قطع و بس میشه، ولی خب اینا خیلی قشنگ به رابطهشون ادامه میدن، در نهایت هم با هم دیگه ازدواج میکنن و این رابطه هم به پنی خیلی کمک میکنه، هم روی لئونارد خیلی تاثیر میذاره. آدم خیلی با اعتماد به نفس تری میشه، تو کارش پیشرفت میکنه و کلا روابط اجتماعیش خیلی فرق میکنه، حتی رابطه با مامانش. آره واقعا اصلا این مسیری که رابطه لئونارد و مامانش طی کرد من خیلی دوست داشتم. آره این یکی از قسمت‌های مهم سریاله، چون که خب این دوتا خیلی با هم دیگه جدال دارن و خب یه مادر سخیر داره لئونارد که روانشناس هم بوده از قضا، کمالگرا. آره و اینطوری بوده که خب بچه‌هاشو توی یه شرایط خیلی خاصی بزرگ کرده، خیلی بهشون سختگیری کرده. خواهر برادرای لئونارد خیلی آدمای موفق و خفنی هن و همیشه با هم تو رقابت بودن. یه جورایی یه قسمت هستش که کریسمسه و میگه که ما توی خونمون بهترین مقاله ها میشدن. مقاله هاشون رو میذاشتن زیر درخت کریسمس و سانتا میومد اینا رو چیز میکرد، نمره میداد بهشون. کن تو صبح کریسمس باشی مثلا نمره رو ببینی. آره و خب این جدال خیلی عمیقه دیگه بینشون، ولی حتی رابطهش با پنی خیلی کمک میکنه که این جدال رو رابطهش با مامان درست بکنن. و فصل آخرش خب یه صحنه احساسی وجود داره که این دوتا هر دوشون گریه میکنن و خیلی واسه فنا این باحال بوده. آره الان که به رابطه مادر فرزندی اشاره کردیم، پنی رو باید بگیم یا به خاطر این قضیه بریم سراغ هاوارد؟ من فکر میکنم پنی دیگه، پنی شخصیت مهم است. اوکی پنی رو میگیم. پنی اون اولا کسیه که تجربه و علاقش توی زمینه بازیگری خیلی ناامید کننده بوده و الان هم یه پیشخدمتیه که توی چیزگی فکتوری گفتیم کار میکنه. خونش هم که خب همسایه روبروی لئونارد و شلدن شده و بدون اینکه هیچ پیش زمینه‌ای داشته باشه خیلی یهویی وارد این دنیای پیچیده دوستای جدیدش میشه. آره تو طول سریال حالا ما میبینیم که پنی از یه پیشخدمت ساده توی رستوران تبدیل میشه به یه نماینده خیلی موفق توی صنعت داروسازی و خب خیلی داروهای مختلفی رو میفروشه و کار اصلیش این میشه و خب اونم
خیلی از لحاظ اجتماعی رشد میکنه و خیلی نقش مهمی تو اون دایره اطرافیانش داره و خیلی اثرگذاره به نظر من. آره خب تاثیراتش روی شلدن و لئوناردو که توی تحلیل این دوتا شخصیت گفتیم، ولی واقعا روی هر 4 نفر دیگه هم همینقدر اثر داشته، مخصوصا ایمی و مخصوصا راج. مرض. آره ولی خب واقعا پنی و شلدن خیلی تاثیراتشون بیشتر بود، تغییراتشون یعنی. آره ولی خب واقعا ایمی و هاوارد هم ما نمیتونیم خیلی دست کم بگیریم. آره اونا پیشرفته اساسی داشتن. آره دقیقا. حالا بریم سراغ هاوارد والویتز. هاوارد یه مهندس هوافضاه که اول سریال با مامانش زندگی میکنه در سن بالا، ولی و خیلی هم چیزه رفتارای کرینج طور داره و فارسیش آره واقعا نمیدونم چی بگم چون خیلی آره جالب نیست و ممکنه بنش همین اول کاری. آره دقیقا با مامانش زندگی میکنه و سر رفتارای عجیب غریب داره دیگه. آره وای سر اون فصلی که مثلا میره فضا یه اتفاق خیلی خفنی میفته بچه‌ها و فکر نمی‌کنم شنیده باشینش، خیلی چیز خفنیه. من از الان منتظر اون بخشم که می‌خوایم اینو بگیم، توی بخش حقایق جالب و ناشناخته می‌خوایم بهش اشاره کنیم و من خیلی هیجان زدم مثلا. آره حتما یادت باشه که بگیم. آره حتما. آره حالا هاوارد هم اگه بخوایم بررسی بکنیم توی اون تکامل شخصیتیش تو طول سریال خب اونم خیلی عوض میشه. با برنادت ازدواج میکنه در نهایت. برنادت کسیه که همکار پنیه و توی رستوران چیزکیک فکتوری کار میکنه که حالا جلوتر بهش اشاره میکنیم و خب میتونه از مادرش جدا بشه بالاخره فاینالی خیلی مستقل میشه واقعا. آره. استقلال پررنگ ترین تغییرشه. آره بعدم حتی پدر میشه و واقعا پدر خوبی هم میشه و حتی این نقش رو قبول میکنه که تو خونه بمونه، از بچه ها نگهداری بکنه و خب این خیلی چیز قشنگیه که تو سریال به نظر من نشون داده میشه. آره و مواجهش با این حقیقت که برنادت از نظر تحصیلی مدرک بالاتری ازش داره و حقوق خیلی بیشتری هم داره در میاره. آره و چقدر هم ساپورتش میکنه. آره ولی این که مثلا در اول این براش مثلا خیلی سنگین بود که بپذیره که اون داره پول بیشتری در میاره، ولی به مرور اینو پذیرفت و شروع کرد دقیقاً حمایت کردن ازش. این هم خیلی روند خوبی بود. دقیقاً همون تکامل است که داریم ازش صحبت میکنیم دیگه. چون بالاخره خب این سریال خیلی سال پیش ضبط شده و حالا شده حتی. آره و خب حالا درسته که ما الان شاید یه ذره این چیزا برامون عادی تر باشه، البته تو جامعه ما که اصلا هنوز اونقدر عادی نیست، ولی خب اینا پشتش هم کلی تلاش بوده، کلی آدما این چیزا رو نشون دادن تا الان حداقل ما به چشمون این مسائل یه ذره آشناتر میاد و این چیزیه که واقعا بیگ بنگ توش خیلی خفنه توی تیکه های مختلفش. آره چیزیه که وقتی جدا از این که این یه سیتکامه مثلا میبینیم لذت میبریم میخندیم بهش نگاه کنیم، میبینیم که چقدر داره پشت همین خنده ها و شوخی ها تاثیرات عمیقی آره قشنگ فرهنگ سازی میکنه واقعا. آره حتی نقش زنا الان البته قبلش بکنم راج رو بگیم که این 4 نفر تموم بشن بعد بریم سراغ دختر. راجش که دوست خیلی صمیمیه هاوارده و خیلی جاها مرزهای صمیمیت رو جابجا میکنن نه دیگه حالا یه قدمی خارج شدن دوستی هم میرن. اون دیگه کمدیشونه. آره اوکی اون بخش فان قضیه. سراغ راجشه عزیز. اوکی راج هم یه اختر فیزیکدانه که خیلی روحیه حساسی داره، سلیقش توی کتاب و فیلم چیزای رمانتیکه، ولی با این حال اون اوایل نمیتونه حتی بدون مصرف الکل با خانوما صحبت کنه. آره خیلی همونطور که کیمیا گفتش خیلی شخصیت حساسی داره. تو طول سریال هم میبینیم که همش دنبال اینه که بتونه یه رابطه خوبی رو واسه خودش ایجاد بکنه و خیلی هم متر و معیارهای جالبی داره، یعنی
به اون دیوان بودن اون عشق حقیقیه میچسبه. و خب تو طول تا آخر سریال هم اینطوری نیستش که مثل بقیه ازدواج بکنه، ولی خیلی از لحاظ اجتماعی اونم رشد میکنه و مشکلش توی حرف زدن با زنها از بین میره، شخصیتش خیلی مستقل تر میشه چون خیلی وابسته بوده به خانوادهش، از یه خانواده خیلی پولداری میاد که خیلی ساپورتش میکنن، ولی تصمیم میگیره که دیگه رو پای خودش وایسه و کارهای خودش رو بکنه و اونم به نظرم یکی از شخصیت‌های مرکزی دیگه میشه بهش گفت. آره دیگه واقعا. خب الان باید بریم ایمی رو بگیم. آره ایمی هم من دوست دارم. اینم اشاره کن روند علاقت به ایمی. حتما. داره. خب ایمی یه نوروساینتیسته و اون اول به عنوان دوست دختر شلدن معرفی میشه، یعنی حضورش توی سریال با این نقشه. آره و فصل 3 کلا وارد سریال میشه و خب فصل 3 و 4 من خودم به شخص اصلا بدم میومد ازش، یعنی نمیتونستی ارتباط بگیری. آره اصلا نمیتونستم ارتباط بگیرم، ولی خب تو طول سریال انقدر تغییر میکنه که خب آدم واقعا دوستش داره و اونم خیلی از لحاظ اجتماعی بهبود پیدا میکنه. حتی تو فصل 3 که وارد سریال میشه یعنی اینطوری میاد تو سریال که به درخواست مادرش اومده سر دیت. یعنی انقدر روابط اجتماعی نداره یا دوست صمیمی نداره و وقتی با ایمی دوست میشه اینطوریه که وای من بالاخره یه دونه بست فرند پیدا کردم و خب این خیلی جالبه دیگه، گرچه خب خیلی رنگ علمی بالایی داره ولی خب از این لحاظا خیلی مشکلات داره مثل شلدن. آره کلا خیلی شبیه شلدن اون فصلای 3 و 4 اول وارد شدنش. و حالا قبلا هم گفتیم ولی این رابطهش با شلدن به جفتشون خیلی کمک میکنه. جدا حالا از این رابطه شخصیشون توی شغل و حرفشون هم خیلی رو هم اثر میذارن، خیلی موفق تر میشن، خیلی همدیگر رو هول میدن به جلو و پیشرفت. اینم خیلی چیز جالبی بود تو. آره دقیقا خیلی باحاله این مسئله. اینام در آخر با هم دیگه ازدواج میکنن و حتی تو اسپیناف یانگ چلدرن متوجه میشیم که بچه دار هم شدن و خب این خیلی باحاله دیگه که انقدر حالا از یه سری شخصیت‌های میشه گفت منزوی تبدیل میشن به آدمای موفق اجتماعی و انقدر به بلوغ احساسی میرسن. و خب ایمی یه نکته مهمی که وجود داره راجع به بازیگرش اینه که خود بازیگر واقعا نوروساینتیست خونده، پی اچ دی داره، خیلی توی این سالا حالا با استفاده از اون در واقع تریبونی که داره این تحصیل زنا و پیشرفتشون رو خیلی پروموت میکنه، خیلی حمایت میکنه و این بازم نشون میده که بیگ بنگ فقط یه سریال نیستش. بله مرسی که در بار هزارم بهش اشاره کردی. و حالا باید بریم سراغ برنادت که منم تکاملش رو خیلی دوست داشتم واقعا. برنادت آره برنادت به عنوان یه میکروبیولوژیست در واقع تو سریال شناخته میشه، گرچه اولش یک دانشجوه و داره توی رستوران چیزکیک فکتوری کار میکنه ولی خب اونم خیلی پیشرفت میکنه. آره همکار پنی بوده و اصلا هاوارد هم همونجا اولین بار میبینتش. آره و چیزی که راجبش هست اینه که خیلی ریزه میزه است برنادت ولی صدای فوق‌العاده قدرتمند و قوی داره و خیلی هم زود به یک از شخصیت‌های اصلی تبدیل میشه. آره خیلی اونم جای خودشو پیدا میکنه. تو طول سریال به هاوارد خیلی کمک میکنه، به راج خیلی کمک میکنه که رابطش با خانم اوکی بشه. و خب هم یه دوست خیلی خوبه هم یه مادر خیلی خوب تبدیل میشه تو طول سریال بهش. و باز اونم حالا هم تو نقش همسر و هم تو نقش مادر خیلی از دغدغه ها رو نشون میده سر کار، اینکه یه مادر به عنوان کسی که تازه بچه دار شده چجوری برگرده سر کار. آره با چه دغدغه های دست و پنجه نرم میکنه و چقدر خوب میاد بیرون ازش. خیلی یعنی تو طول سریال از یه دانشجوی ساده تبدیل میشه به یه زن قدرتمند و موفق، چه تو زندگی شخصی چه توی شغل و حرفش. آره حتی این ساپورتی که همدیگر رو میکنن، حتی زمانی که
هاوارد مثلا میره فضا، آره. چقدر رابطه هر خوب با هم دیگه حفظ میکنن. دقیقاً. خیلی جالبه دیگه. خیلی. این نکته ها به نظرم چیزایی که باید خیلی کلا دوستی همشون این حمایت توش خیلی قشنگه. دقیقا. آره. خب دیگه معرفی ها تموم شد. آره. بریم چایی بخوریم لطفاً. ما یه استراحت کوتاهی داشته باشیم. با بخش دوم برمیگرد. بخش از دوم. آره. بخش نمیدونم چندم. بخش بعدی. بوس. بای. خب حالا توی این تیکه میخوایم راجع به تاثیراتی که سریال روی فرهنگ عامه و فرهنگ جامعه در کل داشته یه مقدار با هم دیگه صحبت بکنیم. آره فقط یکم خلاصه تر بگیم چون که ویدیو داره بیشتر از اون چیزی که تصور کرده بودیم طولانی میشه. یکی از مسائلی که تو طول سریال وجود داشت، حالا هم حین پخشش هم بعد از پخشش، این بودش که علاقه آدم‌ها مخصوصا جوونا رو خیلی زیاد کرد به علوم مهندسی، رشته‌های فیزیک، ریاضی و اینا. حتی حالا یه پیمایشی که اومده بودن انجام داده بودن بعدش این بودش که میزان انتخاب رشته توی رشته‌های فنی و مهندسی خیلی بعد از پخش این سریال زیاد شدش. آره خب مخصوصا چون که سریال اومده بود با انتخاب کردن این شخصیت‌های اصلیش از همین رشته‌های مختلف فیزیک و مهندسی و حتی زیست شناسی یه جور خیلی جذاب و هیجان انگیز و متفاوت‌تر این رشته‌ها رو به مخاطبین معرفی کرده بود. آره. و خب حضور یه سری شخصیت‌های زن قوی مثل ایمی و برنادت که قبل‌تر گفتیم اومد علاقه دخترها رو خیلی به این رشته افزایش داد. آره حتی یه جایی ایمی توی سریال بهش اشاره میکنه که میگه که من خیلی آرزو اینو داشتم که رول مدل دخترای مثلا کوچیک‌تر بشن و اینکه اگه این اتفاق بیفته چقدر تاثیر خوبی میتونه داشته باشه. آره که بچه‌ها آره که دخترها بیان مثلا یه رول مدل مثلا نابغه‌ای داشته باشن که دارن کارهای خفن علمی انجام میده. آره و حالا باز یه مورد دیگه ای رو اگه بخوایم راجع به صحبت بکنیم اینه که خب ما همیشه آدمایی که اهل ساینسن، دانشمندن، نابغه‌ن و خیلی آدمای خشکی میدونیم، خیلی بیروحن انگار، زندگی خیلی خاصی ندارن. ولی خب تو طول این سریال همین زندگی روزمره‌شون که چه کارهایی انجام میدن که چقدر آدمای بامزه‌ای میتونن باشن، چقدر سرگرم کنندن، این خب خیلی آدم‌ها رو تشویق کرد که آره میشه مثلا یه همچین لایف استایلی داشت و در کنارش یه زندگی باحال هم تجربه کرد. آره کلا اومد اون کلیشه های به قول رایجی که وجود داشت و شکست در مورد این آدم. آره. یه تاثیر دیگه ای هم که داشت تاثیری بودش که توی جامعه علمی اتفاق افتاد. آره. خب سریال اومده بودش از دانشمندای واقعی کمک گرفته بود برای اینکه این آزمایش‌ها و بحثایی که میشه واقعی باشه، صحت داشته باشه و بعدش خیلی از دانشمندا اومدن اینو گفتن که اتفاقات سریال این بحث و آزمایشات توی زندگی واقعیشون اثر گذاشته و تو پروژه‌هاشون ازش الهام گرفتن. آره این خیلی چیز باحالیه به نظرم. آره. که انقدر تاثیر عینی داشته واقعا. حالا دیگه فکر میکنم این قسمتی که راجع به تاثیرگذاریش رو فرهنگ بوده رو دیگه ببندیم. البته خب قاعدتا خیلی موارد دیگه وجود داره ولی ما به خاطر ضیق وقت نمیتونیم کوتاهش توضیح بدیم. آره. اوکی پس الان به نظرم به اوج نرد بودنمون رو نشون بدیم و بریم سر بخش این که مباحث علمی که تو سریال مطرح شده رو با علم دنیای واقعی مقایسه کنیم. آره بریم که چقدر مطابقت داشتن. شروع کنیم. آره با فیزیک عزیزمون شروع کنیم و نظریه ریسمان. موافقی؟ نظریه ریسمان یه نظریه فیزیکه که خیلی شلم بهش علاقه داره و درگیرش داره روش کار انجام میده، خیلی بهش اشاره میکنه. توی دنیای واقعی این نظریه خیلی پیچیده و پیشرفته است و به توضیح اون ذرات بنیادی طبیعت میپردازه. و چیزی که هست اینه که با اینکه خیلی تو جامعه علمی واقعی راجبش صحبت میشه، خیلی بحث و بررسی داره روش انجام میشه ولی هنوز به هیچ نتیجه قطعی نرسیدن. آره. و خب این کاری بود که شلن رو سریال میکردن، میخواست که به جواب برسونه این نظریه رو. دقیقاً. و حالا بچه یه نکته‌ای هم که هست اینه که خب ما رشتمون کاملا متفاوته با این فضا، ممکنه که یه جاهایی رو ناقص بگیم یا اشتباه بکنیم. حتما برامون کامنت بذارین و بهمون توضیح بدین که ما هم بیشتر یاد بگیریم. اینجوری خیلی خوب میشه. آره.
یه چیز باحال دیگه که تو طول سریال وجود داشت نقش ناسا بودش. خب ناسا میدونیم که پروژه های خیلی پیچیده و فضایی رو در واقع انجام میده و الان فصلش رو دقیقا یادم نیست، ولی فصلی که هاوارد در واقع انتخاب میشه به عنوان فضانورد و به فضا میره، اون پروژه‌ای که داره روش کار میکنه یه پروژه واقعی بوده و همون موقع داشته انجام میشده که حالا خیلی هم شوخی میشه باهاش چون پروژه توالت فضاییه و آره خیلی باحاله و همه رفرنساش دقیق و علمیه و خب این یه حال دیگه ای به آدم میده وقتی داره سریال رو میبینه. واقعا من بچه بودم دوست داشتم فضانورد بشم. نمیدونستم، ولی با توجه به اینکه خب خیلی وسایلشو داری، یعنی وسایل فضانوردی که نه وسایل مربوط به ناس، مثلا خودکار فضانورد در این حد. آره کلا خیلی نجوم و اینا دوست داشتم و میخوندم یه مدت و هنوزم خیلی علاقه دارم. من راجع بگم با این توضیح راجم گفتیم قبلا که اختر فیزیک میخونه و توی این رشته مثلا کار نجومی میکنه، روی کشف سیاره ها و ستاره ها کار میکنه، حتی یه قسمت یه ستاره کشف میکنه. یه ستاره کشف میکنه و کلا مباحثی که توی این موضوع ارائه میشه، چه حالا اکتشافات نجومی که میگن رصدخونه ها، همه آمار و اینا همه بر اساس علم واقعیه و همشون تو دنیای واقعی هم وجود داره. اگه به هر چیزی اشاره شده ما میتونیم بریم راجبش بخونیم و واقعا هستش اینا. آره من الان دوست دارم که برم سراغ ایمی همونطوری که تا الان گفتیم یه نوروسایکولوژیسته و داره نوروساینس میخونه تو طول در واقع سریال و جالبیش اینه که خب این پروژه ها واقعیاً مجدداً. نوروساینس کلا یه رشته‌ایه که توش میاد مغز و دستگاه عصبی رو مطالعه میکنه، اینکه حالا چه نقشی دارن توی رفتارهای ما، چه میانجی‌های عصبی وجود داره و خب واسه که از بچه‌هایی که زیست شناسی دوست دارن خیلی جای جالبی میتونه باشه و خیلی هم هر روز داره پیشرفت میکنه، مخصوصا با همین AI و اینا خیلی جای پیشرفت داره تو دنیا. و توی سریال حالا اون صحنه‌ای که الان به یاد من میاد که خیلی هم صحنه باحالیه اینه که داره روی یه میمون آزمایش انجام میده که شلنم میاد و با میمون ادا در میارن با هم دیگه و داره مثلا حالا اون از لحاظ تکاملی بررسی میکنه و خب خود بازیگر هم واقعا پی‌اچ‌دی داره و یه دونه پادکست هم داره که اونجا هم راجع به حالا تجربیاتش تو رشته خودش هم چیزای اجتماعی خیلی صحبت میکنه که پیشنهاد میکنم که اگه دوست داشتین گوش بدین حتما. آره حالا اسم پادکستشو میگیم بهتون حتما. آره حتما تو دیسکریپشن میذارم. آره حالا نظریه های زیادی کلا مطرح میشه توی این سریال که هر کدومی که دوست داشتین میتونیم برین سرچ بکنیم. ما یه چند تاشو آوردیم. چیز دیگه ای نمیخوای بگی راجع به نظریه ها؟ چرا یه دونه هست که منتظرم از اون اول بهش برسیم و من بگمش. یه جا هستش که شلن هاوارد دارن با هم راجع به یه نظریه صحبت میکنم به اسم نظریه تابش هاکینگ که یه نظریه‌ای که خود استیون هاکینگ مطرحش کرده و نکته جالبش اینه که تو این قسمت خود استیون هاکینگ هم توی سریال حضور داره و نه تنها اینجا یکی دو جای دیگه هم هستش که خودش هم هستش توی سریال. آره بهش رفرنس میدن باش نامه‌نگاری. آره ولی اون جاهایی که خودش هست اصلا یه جور جذاب متفاوتیه و این نظریه توی واقعیت میاد اینو میگه که سیاه‌چاله‌ها از خودشون یه سری تابش‌های الکترومغناطیسی منتشر میکنن و این چه توی فیزیک کوانتوم چه توی مطالعات نجومی خیلی کمک کرده که به جوابای بهتری برسیم. و من اینجا یه کتاب معرفی کنم چون که خیلی سیاه‌چاله‌ها رو دوست دارم و توی دکورمونم امروز از این چیزا استفاده کردیم. این چیزیه که برای همه میتونه جذاب باشه چون که خیلی علمی نیست و داستانی طور توضیح داده این مسائل. اسمش کلید رازهای کیهانه و نویسنده‌هاش هم استیون هاکینگ و لوسی هاکینگن. به نظرم اگه حتی یه کوچولو هم به این مباحث علاقه دارین این یه داستان خیلی جذاب میتونه براتون باشه. واقعا. آره با این تموم کنیم بخشو. آره بریم بخش بعد.